بسم الله الرحمن الرحیم. از امام کاظم پرسیدن شیعه شما گناه هم میکنه؟ امام کاظم فرمود بله. شیعه شما گناه هم میکنه؟ فرمود بله. گفتن آقا پس میتونیم ازشون تبری بجوییم؟ امام فرمود نه، عملش بده ولی ذاتش خوبه. عملش گناه بده ولی ذاتش خوبه، ولایت ما اهل بیتو داره. گفت آقا میتونیم بهشون بگیم فاسق؟ امام کاظم فرمود بگید فاسق العمل ولی طیب الروح. روح پاکه. درست یه گناهی کرده، این مثل الماسی است که افتاده تو لجن. الماس وقتی بیفته تو لجن هنوز الماس، ذات ارزشمنده، ولو یه آلودگی دورشو گرفته، یه مقدار شستشو بکنه پاک میشه. بازم تو روایات ما از علامت مؤمن، علامت شیعه همینه. ممکنه گناه بکنه، این گناه رو دوست نداره، نمیگه کردم که کردم، بازم انجام میدم، افتخار نمیکنه به گناهش. این علامت شیعه بودن.